سورة القارعة. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. الله جل شانه اینجا قسم یاد میکند به روز قیامت و دو گروه را بیان میکند. فاما من ثقلت موازینه، کسی که وزن و میزانش از اعمال نیک وزنی شد، الله جل شانه میفرماید فهو فی عیشة راضیه، این در معیشت راضی و در خوشحالی و در جنت ها خواهد بود. و اما من خفت موازینه، طرف دیگر کسی که ترازوی اعمال و وزنش کم شد، خداوند متعال او را گرفته، فامه هاویه، آخرتش را نابود کرده به جهنم داخل میکند. عزیزان من، روز قیامت اعمال حساب نمی شود، اعمال وزن می شود. هر اندازه اخلاص باشد همون اندازه اعمال وزنی خواهد شد. سورة التکاثر، اینجا الله میفهماند الهاکم التکاثر، به انسانان میفهماند که نعمتهای من و رزق من تو را در غفلت ناندازد، بار بار حساب کردن تو را در غفلت ناندازد. روز خواهد اومد که از تو سؤال خواهد شد. ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، از این نعمتها الله میپرسد. سورة العصر، اینجا خداوند متعال انسان موفق را قسم به زمانه میخورد که انسان موفق کسی است که عقیدهش سالم باشد، اعمالش مطابق سنت باشد و دعوت این دو را میدهد، به عقیده سالم و به اعمال نیک انسانها را دعوت میدهد و در این راه اگر مصیبت و تکلیف میآید با خنده پیشانی آن را برداشت میکند. این انسان کامل است. سورة الهمزه، محبت کننده و بار بار حساب کننده پول و مال، انسان بخیل و انسان چغل خور و انسانی که عیبهای مردم را میبیند و مسخره میکند و طعنه میزند، میفرماید که از این انسانان نباشید که برباد و هلاک خواهید شد و از اینها در گریز باشید. سورة الفیل، الله جل شانه اینجا لشکریان ابرهه را خداوند متعال بیان میکند که خداوند متعال میفرماید اینا وقتی به ستیز آمدن کعبه را ویران میکردن، ارسل علیهم طیرا ابابیل، بر اینها من ابابیل را فرستادم، مرغ‌های ابابیل را که اینا را با سنگای ریزه ریزه زده تکه تکه کردن. فکر غلط به سرتان نیاید، فکر نکنید که من الله عاجز هستم. فجعلهم كعصف ماکول، همچنان اونا رو نیست و نابود کردم، شما را هم میتانم اگر فکری به سرتان خورد که ما دین خدا را خواهیم نابود کرد. سورة القریش، اینجا خداوند متعال بیان میکند که اگر شما درست عبادت و بندگی من را و بندگی خدا را و به این کعبه شما سجده بکنید و بندگی بکنید، امر رزق را برای شما میدهم و رزق الله میدهد. لذا هر مسئول خانواده و کشور باید برای حصول رزق کوشا باشد تا مردم در آرام بندگی خدا را بکند. امنیت و اقتصاد پایه محکم برای استحکام یک کشوری است. سورة الماعون، اینجا خداوند متعال انسان بخیل و ممسک را بیان میکند که از اینها نباشید، در نماز غفلت نکنید و سهو نکنید که هلاک میشوید. از مسائلی که استعمال میکنید، از وسایلی که شما در خانه مثلا از وسایل مثلا پخت و پز، این چیزها رو اگر دیگران میخواد شما برایشون بدید، بخیلی نکنید، از غذایتون برای دیگران بدید، همسایه ها رو فراموش نکنید. سورة الکوثر، خداوند متعال اینجا عظمت رسول الله صلی الله علیه و آله را بیان میکند. انا اعطیناک الکوثر، امت بزرگی را خدا به او عطا کرد و شما نماز بخوانید، قربانی بکنید، مخالفینت را من ختم میکنم و تو را تا روز قیامت و تا بعد از قیامت نخواهم ختم کرد. سورة الکافرون، اینجا خداوند متعال کفر، ایمان، توحید و شرک، حق و باطل را حدود گذاری کرده و برای رسول اکرم صلی الله علیه و آله فرمود که برای اینا بگو لکم دینکم ولی دین، دین شما برای شما و دین من برای من. سورة النصر، اینجا بشارت فتح، اذا جاء نصر الله والفتح، بشارت فتح به رسول اکرم صلی الله علیه و سلم آمد و دخول انسانها فوج در فوج که در اسلام داخل می شدن. مقصد آمدن رسول الله صلی الله علیه و اینجا تکمیل شد. الله به رسول الله می فرماید فسبح بحمد ربک واستغفر انه کان توابا، تسبیح بگو رب خود را و همچنان استغفار بگو، خداوند متعال توبه قبول کننده است برای امت تو. و همچنان سورة اللهب، اینجا مقصد از دو تا دشمن بزرگ رسول اکرم صلی الله علیه و بودن که خدا اونها را هلاک میکرد که ابو لهب بود، اسمش در این سوره ذکر شده که زنش اینا حمالت الحطب، اینا رسول الله صلی الله علیه و آله را اذیت میکردن، خدا به شعله های آتش اینا را فرستاد. ما اغنى عنه ماله و ما کسب، مال، قدرت، پول اینا رو نجات نداد. فی جیدها حبل من مسد. سورة الاخلاص، در سوره کافرون اینجا رد شرک است و در سوره اخلاص اثبات توحید است.
خداوند متعال این دو تا سوره رو خیلی دوست دارد و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم امر فرمود و یا خودش هم میخوان در نماز فجر، در سنت های فجر، سوره الکافرون در رکعت اول و سوره اخلاص در رکعت دوم و همچنان سوره الفلق و سوره الناس. این دو تا سوره آخرین سوره های قرآن مجید است، در اختتام قرآن است که اینجا خداوند متعال از خیلی چیزها میگوید شما پناه بجویید و سوره هایی هستند که برای پناه خواستن از شر جن و انس و همچنان حفاظت از جادو و سحر و وسوسه ها و از فتنه ها و شرور نفسانی بر الله پناه بردن است در این سوره ها. ببینید ما در ابتدای قرآن در سوره فاتحه دو مورد ذکر شده بود اگر بیادتون باشد. یکی مدد از خدا خواستن بود و ایاک نستعین و دوم صراط المستقیم بود، اهدنا الصراط المستقیم. زمانی که مدد خدا برای انسان بیاید انسان غالب می شود و هیچ وقت مغلوب نمی شود، دنیایش آرام و راحت می باشد و در صراط مستقیم آخرت انسان درست می شود. در سوره فلق و در سوره ناس دو مورد اینجا ذکر شده. من شر ما خلق، از شر مخلوقات خدای منو نجات بده، از تمامی مخلوقات. و من شر الوسواس الخناس، وقتی از مخلوقات در امان شدی انشاءالله دنیایت درست می شود. و از وسوسه هایی که در دین برای ما مردم می اندازن یا درباره دنیا می اندازن. امروز ما مسلمانانی داریم، غیر مسلمین که وسوسه می اندازن، مرتدین می اندازن، اما مسلمانانی هم داریم درباره عقیده و درباره مسلکت، درباره مذهبت برای تو وسوسه می اندازد و به راه دیگر تو را می کشاند. از اینا اجتناب بکنید، پرهیز بکنید، دوری بکنید که آخرتمان درست بشود. خداوند متعال به ما فهم قرآن و درک شعور قرآن نصیب بکند، محبت قرآن نصیب بکند. اللهم ارزقنا حب القرآن و قرب القرآن و فهم القرآن و حفظ القرآن و عمل القرآن. اللهم أعنا على تلاوة القرآن، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم أعنا على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان، واجعلنا من عتقائك عتقاء شهر رمضان برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.